به نام خداوند بخشنده مهربان. السلام علیکم داملای عزیز. من خواهر اسلامی شما کسبی من همشیره طبی می باشد. اگر در یگان بیمارخانه کار کنم و مردهای نامحرم را جایز است که اوکال کنم؟ التماس با این سوال من جواب دهید. البته در ضرورت جایز است. اگر همون خواهرهایی که همشیره هستند در بیمارخانه ها کار میکنند، بغیر اونها دیگر نفر یافت نمیشد که مردها را معالجه کند، در این حالت جایز است که این زنها همون مردها را همون. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، ما قرار داریم در داروخانه شفافرما به شما داروهای طبیعی از الاختیار شده را از داروخانه شفافرما رو توصیه میکنیم. مثلا برای بزبله شدن، برای بغم درد، برای بقوت کردن مردانگی، برای گمرو ژنسکی здоровья، روغن‌های تازه سیاه دانه، قیصل هندی و دیگر غیره، برای خراب شدن، فربه شدن، پروستاتیت، بسیار داروها را شما از داروخانه شفافرما میتونید با باوری کامل دسترس نمایید. رقم‌ها در روی اکران زنگ زنید. اینها سبب خدا شفا. شفافرما همراه شما. شخصانی که خواهش گذشتن سرحد قزاقستان را از شهر مسکو دارند، برای شما بهترین کمپانی را توصیه می‌دهیم. کمپانی دارای ماشین‌های زمانوی است. شما را آمده از جای زیستتان گرفته با سرحد قزاقستان برده و ساق سلامت با خواست الله آورده میرسانند. در دکومنت‌ها یگان مشکلی باشد خودشان حل می‌کنند. و خوبی کمپانی در این است که برای زنها امکانیت رفتن را داده است. با ماشین‌های مخصوص و راننده زن باشد. از نام شبکه حاجی میرزا گپ زنید، برای شما تخفیف کرده می شود. معلومات بیشتر بر رقم‌های روی اکران بوده تماس بگیرید. اگر آب دیده کنید طهارت میشکند یا نه؟ ما یکی از مخلصان اشهدی شما هستیم، یونس و منوچهر و یعقوب و خدایداد، و در آخر با ما یک دعا کنید که ما قرآن را نصف کردیم و با آخر رسانیدیم. خداوند شما را حافظ کامل بگرداند و در این حفظ کرده اتان خدای مهربان شما را عمل کننده بگرداند. آمین یا رب العالمین. آب دیده طهارت نمیشکند. آب دیده هیچگاه طهارت نمیشکند. اگر از کدام ما و شما آب دیده جدا می شود، چه از ترس الله باشد چه از روی مصیبت باشد، این به طهارت هیچ دخالتی ندارد. برعکس اگر انسانی که اگر از ترس الله، اگر گفتن حتی به سر یک پشه، اگر یعنی همون آب چشمش به اندازه یک سری پشه باشد، الله گفت از روز قیامت وای از عذاب دوزخ نجات می‌دهد. دوستان خدا میگوید وقتی از چشماشون که آب میریخت، آب در زمین افتیدن نمی‌ماندند، بلکه اونا آب چشم میگرفتن و در وجودشان میشکیدن، میمالیدن و میفهمیدن که در کجای بدن اگر آب دیده از ترس الله چکیده باشد، همون موضع را آتش دوزخ سوزانده نمیتواند. از این خاطر این ثواب دارد، این اجر دارد. طهارت شما را نقص نیست، طهارت شما را باز نورانی میکند. السلام علیکم داملای شیرین سخن حاجی میرزا. همین سوال مرا امروز جواب گردان. مرده شب مانده را در شب شستن ممکن است یا نه؟ دوم، اگر پدر بیمار باشد با پسر ممکن است که او را تازه نماید؟ از شما منت دارم. مرده در شب وقتی میماند شستنش بی نهایت لازم است. اگر در کدام خانه ای که مرده باشد و فردا نیت گوراندن او داریم، همون شب شویم تازه کنیم، سحر وقتی که ما او را برداشتن کی شدیم باز یک خبر میگیریم. اگر هرچی از خون و از چیزی که از وجود او بیرون شده باشد و یا بالته گرفته تازه میکنیم، دویم باره شستن دیگر حاجت نیست. همون یک بار شستن خودش واجب است. شستیم سحر پاکیزه میکنیم، تازه میکنیم، پیش از آنه که در کفن او را چکار کنیم جای کنیم. این بسیار خوب است. دیگر روز باز گویم سرگردانی ها کمتر می شود، ثواب است. و برای فرزند تازه کردن پدر جایز است یا جایز نیست؟
اگر مادرش باشد برای مادر این وظیفه است. مادرش، یعنی برای زن همون مرد وظیفه زن است که باید که زن مرد در حالت بیمارداری کند، باید تازه کند، شوید، پاکیزه کند. لیکن مادام زن نباشد این حالت در برای فرزندان از روی ضرورت جایز می شود که فرزندان همون پدر نگاه میکنن که تا که پدرشان باز یک بار درچان زیاده نشود، یک بار چرکی او زیاد نشود، یک بار گویم بو و آن بویی که در وجود او است باز او افزون نشود. این حالت در رخصت می شود. همین مکتوب ها را خیلی کم نویسین، فقط گفته بودم سوال نویسین بس. اینجا در خیلی صحبت ها نویسانده است. خب بعضی نصیحت ها ما را هم کرده است رحمت. خب 2 سال پیش مادرم وفات کرد و بعضی آدم ها به من گفتن که خانه را انداوه نکن، خانه را سفید نکن و تا 1 سال چکدان تانه نکن که اوبال است، برای آن که 1 سال باید اعضا بگیریم. من میگویم با آنها که شریعت سبوکی گفته است باور نمیکنند. اگر 1 سال پس پدرم، 2 سال پس بابایم، 3 سال پس مامایم وفات کنند، من کی خانه ام را تعمیر میکنم؟ یا که زنی گفت که پسر برای مادر کفنی نخرد که اوبال است. التماس با سوال من جا، اینا همه یک گپای بیهوده هستند. کفنی را میخریم، کفنی ما تیار میکنیم، خوب است. و اگر پدرمان مادرمان کدامش که از دنیا هم که گذرد، این گذشتن این امر حق است، هممون میگذاریم و این به تعمیر خانه گذشتن هیچ وابستگی ندارد. خانه همون تعمیر میکنیم، تازه میکنیم، سفید میکنیم، هر بهبودی که در خانه لازم باشد جاری کردن میگیریم. این در شریعت گناه نیست که پدرش مرد است این خانه ها را سفید دارد. این جای ملامت نیست، بلکه پاکیزگی خودش هم از اسلام است. ان الله نظیف یحب النظافه، ان الله جمیل یحب الجمال. خدا خودش زیبا از زیباها را دوست می‌دارد. خداوند خودش پاک از پاکیزه ها را دوست می‌دارد. از این خاطر این به معرکه های مصیبت کاری ندارد. السلام علیکم داملای عزیز و مهربان ما. خداوند دنیا و آخرت ما و شما را آباد کند. اما بعد در مسجد محله ما هر کس برای خود جای را اشغال نموده است. اگر مبادا دیر ماند و به جای آنها کسی دیگر گذرد، تو در جای فلانی نشستی گفته بعضی دیگرشون تنقید میکنند. آیا اسلام در مسجد برای خود جای اشغال کردن را به ما اجازت میدهد یا نه؟ دوم، بعد خواندن فرض یا سنت ما جای خود را عوض میکنیم. این کار ما با دیگرها نمیفارد. داملای عزیز با این مسئله ها روشنی میدادید. اله ما و شما را خداوند از بلاهای زمین و آسمان نگه دارد. مسجد جای ندارد. مسجد برای هیچ کس جای معین کردگی نیست. فقط برای امام جای هست، برای دیگر هیچ کس جای نیست. هر جایی که انسان می آید می نشیند برای او جای هست. اگر مبادایی که من این مسئله را یک بار دیگر گفته بودم، یگان جوانی که اگر یک موی سفید احترام میکند و در جای خودش شیناند، این حقی همو جوان است. وای در جای من نشست گفته وای ملامت کنی، در تو گناهگار میشوی. مسجد جای ندارد. اینجا نفری هست، مخصوص مثال مسجد ما، نفری هست که از ساعت 9 و 10 آمده در همین نزد ما می نشیند. وای اخلاص دارد، وای محبت دارد. وای یک انسان آمده و از زیر کشش برداشته و رو از جای من، این جای من است، این در حقوق ندارد. این آزار می شود. بعد خواندن فرض
پریشان شدن خودش سنت است. کسی را میفارد نمیفارد قانون شریعت است. ما با فاریدن یک برادر چیکار داریم؟ وقتی امر پیغمبر باشد، وقتی دستور شریعت باشد، فلانی را فارید نفارید، ما عمل اسلامی ما انجام دادن بگیریم. وقتی فرض خواندین دیگر شما پریشان شین در مسجد، این خودش سنت است. سنت اگر کسی در سنت می ایستد، در سنت صف می ایستد، خودش مکروه است، اجازت نیست. کتابی بلند نرود، همین گوری میری را بیند، این شرح مختصر است. در همین گوری میری در باب سنت ها همین مسئله آمدگی هست. سلام اکای حاجی مرزا، من مخلصی اشدی شما هستم. با همین سوال من پاسخ درست دهید. من نماز خود را میخوانم ولی در مکتب با لباس مکتبی و سری لیچ میروم. من جواب شما را انتظار هستم. خواهر عزیز، اسلام برای تمام پیروان خود لباس معین کردگی هست. میگوید صاحب مختصر، ما آیت قرآن دلیل، اگرچه مختصرم استدلالش از اما آیت قرآن است. والحرة كل بدنها الا الوجه والكف والقدم. صاحب مختصر در کتاب صلات میگوید زن مسلمان کل بدنش باید پوشیده باشد مگر چهره رو، یعنی چهرهش کشاده باشد، گناه نیست. کفای دستش تابد، گناه نیست. و کف پاشم که تابد، این گناه نیست. گفتم و الرجل من تحت سرتی الى تحت رکبتی. اما مردها را چی؟ از زیر ناف تا زیر زانوش فرض است، کسی باید این موضع را نبیند. صاحب مختصر در عباره در کتاب صلات و ما و شما معین کرده. از این خاطر خواهر عزیز یا برادرای محترم، اسلام الحمدلله که برای ما و شما لباس را معین کرده است. برای زنها پوشیدن کل بدن مگر چهره هاشان، کف دست هاشان، پای هاشان اگر تابد این گناهی نیست. بغیر این اگر سر لوج باشد، پیشی بری لوج باشد، پایهای او تافتگی باشد، اینجا علک وی گناهگار در نزد الله است، وی گناهگار است. حدیثی را از پیغمبر خدا بهر شما میخوانم. افسوس که امروز چه یک مصیبت کلان آمد که مردها لباس زنها را میپوشند، زنها باشند لباس مردها را میپوشند. امروز دیگر ما میگوییم تاجیک هستیم و فخر داریم به تاجیکیمان. امروز دیگر تا دختر تاجیک از غیر تاجیک شناخته نمیشود. علی کولاب الحمدلله خیلی خوب است. شما پایتخت روید احوال دختر تاجیک بینید، خیلی آدمی اگر حسی ملی، اگر حسی وطن دوستی داشته باشد، باور کنین خیلی مصیبت کلان در گرفتار می شود. دیگر شناختش نمی شود که این دختر از کجاست. و وقتی که اگر صحبت میکند با زبان تاجیکی صحبت میکند، این خیلی مصیبت کلان است. ما الحمدلله مردم تاجیک با خودش لباس خاصه داشت، لباس ملی داشتیم، لباس های بهترین زیبا داشتیم. چرا از اینها استفاده نمیبرند؟ چرا آن لباسی که خود مردم تاجیک دارد این مردم، همین مردم خود ما لباس را نمیپوشند؟ لعن الله الرجل يلبس لبسة المرأة والمرأة تلبس لبسة الرجل. حبیب خدا گفتند
لعنت الله است به همان مردی که لباس زن می پوشد و لعنت الله است به همان زنی که لباس مردها را می پوشد. امروز دخترای تاجیک ما و شما کرته های ما و شما را می پوشند، پیشای بری اونا نمایان، گردن های اونا نمایان، تمام وجود او نمایان. پس آیا جنایت کی روشن میکرده است؟ این جوانایی که امروز در زنا داده شدند، امروز جوانایی که گوییم 5 سال و 10 سال زندانی میشوند، چیکار کرد؟ فلانی قتل زنا کرد. و سببش در چی است؟ سببش در همین است که تو لباس چنان لباسی است که مردک به خود جذب کردی. آخه اگر مرده نباشد وای دیگر شهوتش بیدار میشود. اینجا مرد دیگر چی گناه دارد؟ آیا همچنان نیست؟ کدام ما و شما اگر بینیم، کدام ما و شما بینیم احوال همون زنها را در حال وجود ما و شما تغییرات پیدا میکنه. برای چی حبیبی خدا گفتند یا معشر الشباب، ای جوانها زن گیرید. برای چی گفت؟ فانه اغض للبصر و احسن للفرج. برای چی گفت؟ برای چی شما جوانها را گفت پیغمبر که درو زن گیرید؟ زیرا گفت این زنی که شما میگیرید اغض للبصر، چشمهای شما را پرده پوش میکنه، و احسن للفرج، دیگر شما را به زنا کردن نمیمانه. یعنی شهوت شما دیگر شکسته میشود با همون زن خودت، دیگر میل تو، عشق تو دیگر به سوی زن بیگانه نمی رود. از این خاطر از همه خواهرای عزیز، از همه زنهای مسلمان خواهش ما همین است که لباس ملی تا نپوشین. لباس ملی تاجیکی که داریم، از کرته های اطلس و از کرته های چکن و از همون روی مالای زیبایی که داشت مادرهامان، مامهامان، از همونها پوشین. انشاءالله این تاجیک بدن تو هم نشان میتد. امروز تمام مهمان های دنیا برای تاجیکستان دیدن. امروز این جناب عالی تمام تاجیکا را در روی دنیا معرفی کرد، ما را به تمام مردم دنیا شناس کرد که ما مردمی چی هستیم؟ مردمی مهمان پذیر هستیم، ما مردمی خوب هستیم، ما مردمی مسلمان هستیم. اونها آمده ما و شما را میبینند، از لباس ما، از رفتار ما اونها خلاصه میبرارند. ای الله. السلام علیکم پیشوای ما مسلمان ها که حاجی میرزا. چند سوال دارم. بعضی کسان میگویند که در دوزخ مقدار گناهت عذاب کرده میشوی و بعد آن به جنت داخل میشوی. این گپ درست است؟ درست است. بعد نماز را تمام کردن بعضی نفرها جای نماز را بوسه میکنند، بر رویشان میمالند. این روا است؟ نه، روا نیست. مختصرا جواب میگوییم همون جای نمازی که شما بالاش نماز خواندین باید گرفته و در دیده هاتون مالیده و بوسه نکنین. این جایز نیست. این نه امر الله است نه امر پیغمبر است. اگر دو نفر همه وقت در خانه جماعت کنند ثواب مثل مسجد است یا اینکه کم؟ زیرا من یک بابای دارم که همیشه در خانه نماز میخوانیم. نماز ما چی گونه نماز است؟ تو اگر جوان باشی خود در مسجد بخوان، بابات که آدم افگار باشد وای در خانه خواندن بگیرد، وای ثواب مسجد میگیرد زیرا وای عذر دارد. لیکن تو که عذر نداری تو آمدم در مسجد نماز بخوان، این حالت تو هم ثواب میگیری. من را در خانه نمیمانند که در بعضی روزها سر شویم. میگویند که در این روز حضرت فاطمه پنجشنبگی میدهد. خصوصا روز پنجشنبه من بار با آنها جنگ کردم که گپ شما نادرست است، شما با این گپ چی میگویید؟ التماس جواب گویید ضرور است. حکم دنیا در پنجشنبگی خوردیم بس نیست، با در جنت هم پنجشنبگی هست.
نیست در اونجا پنجشنبگی. این پنجشنبگی هایی که در گردن ما و شما بارش کردن همین دنیا است. در او جنت بی پروا انشاءالله خوردن بگیر. حضرت فاطمه پنجشنبگی ندارد. تهمت در ذمه حضرت فاطمه نمانی. این سخن خیلی سخن وزنین است. یک آدم تهمت نکنین. هر روزی که میخوای سرت شستن بگیر، هر روز در همه ساعت سر شستن جایز است، علل خصوص در روز جمعه. اینقدر تأکید ما برای چی است که پدرای عزیز، برادرای عزیز، شما دائم خوشبوی باشین، دائم بدنهاتون بیبوی باشد. در پهلو یک برادر که نشست از بوی عرق بدن تو نافار نشود، ناراحت نشود. برای چی حضرت ابن عباس برای شما مثال آوردم که حضرت گفتن هر وقتایی که عائلم زنم در پهلوم که میخوابید خودش خوشبوی میکرد، آبازی میکرد، طهارت میکرد. وقتی حال او را که اینچنین دیدم، حضرت گفتن من هم برای زنم آبازی میکردم، خوشبویی میکردم، بعدا در پهلوی زنم خواب میکردم. از این خاطر شما هم در جاگه خوابتون خوشبویی کنین. همون جاگه خوابتون در وقت خوشبویی میکنین، این خوشبویی با زمیان که سنت است، دیگر حکمتش همین است که هیچ آسیب جین به شما نمیرسد. آسیب جینی که شما در خواب هستین ضرر میتواند رسانیده، حتی ایبوی همون خوشی شما را آنها به سوی شما آمده نمیتوانند. برای همین دائم بدنهاتون شویین. چهارشنبه است، پنجشنبه است، جمعه است، کدام وقتی میخواهین شستن گیرین، ثواب میگیرین، هیچ وقت گناهگار نمیشوین شما. حضرت داملا یک رفیق ما 5 سال پیش مسلمان بود. سال 2000 زنی مسیحی گرفت و از مسلمانی روی گردانید. صاحب 4 فرزند شد. الحمدلله حاضر باز مسلمان شده است، لیکن زنش مسیحی است و اسلام را قبول نمی کند. این رفیق ما پیش از مسلمان شدن زنش گفته بود اسلام بر ضرر تو هست. اکنون این رفیق حیران است، با زن مسیحی زندگی در اسلام جایز نیست. زنش اسلام را قبول ندارد. اگر طلاق دهد زنش طعنه می دهد که نگفته بودم که اسلام بر ضرر تو هست. سوال تقدیر این عائله چی می شود؟ با احترام مخلص شما، زن مسیحی را گرفتن جایز است، چرا جایز نیست؟ زن کتابی، اگر این زنهای روسی که هستند، خب اینا را زنهای کتابی میگویند، یعنی با انجیل حضرت عیسی ایمان آوردگیند، اینا را نکاح کرده گرفتن جایز است. اگرچه مرد مسلمان هم که باشد، این زن نصرانی هم که باشد، درست است زندگیشان. از این خاطر تقدیر این عائله هیچی نمیشه، از زندگیش دوام دادن گیره. فرزندایی که دارد اون فرزندا را در روحیه اسلام تربیت کند. بهترین صورتش همین است. این 4 فرزندی که آمده است به دنیا، اینها را مسلمان کند، اینها را تربیت کند، اینها را پیرو آیت قرآن و پیرو احادیث های پیغمبر کند. ان شاء الله هیچی در زندگیش زلال خلل نیست، زندگیش دوام دادن گیره. السلام علیکم داملای محترم. بعد سلام، این که ما 2 سوال داریم، خواهشمندیم تعجیلی جواب گردانید، آن ضرور است. در مسجد ما ملا در 1 رکعت آیت از سوره یاسین و بعدا در 2 رکعت از سوره بقره خوان، این درست است؟ درست است. اگر قصدن کند گناهگار می شود، و الا قصدن هم که کند نمازش درست می شود، لیکن گناهگار می شود. ما شما سوره بالا و سوره پایان میگوییم. اگر سوره بالا و سوره پایان در نماز خوانی، اینجا در مسئله فقهی حنفی میگذرد که مکروه است، ترک سنت است.
لیکن نماز درست می شود. نماز درست می شود. مثل که اینا اول سوره اخلاص است، یعنی قل هو الله احد، و بعد او می آید سوره فلق، قل اعوذ برب الفلق. باید در نماز ما اول سوره اخلاص بخوانیم برای با ترتیب این چنین آمدن، دوم سوره فلق خوانیم. لیکن مبادایی که اول سوره فلق خواندیم و بعد سوره اخلاص خواندیم، انا همین میگن سوره بالا و پایان شد، این نماز درست می شود. فقط اگر همین قصدن کنی گناهگار می شوی. برای همین این امام نماز درست شده است. دوم، نماز خفتن را در ساعت 8 می خوانیم. درست می شود یا نه؟ درست نمی شود. اقلاً باز برای همه شما امروز مفتیات قانون دارد 1.5 ساعت بعد نماز شام، بعد نماز شام 1.5 ساعت باید ما و شما منتظر باشیم. اگر مبادای سراسیمه باشه، مبادایی که هیچ طاقت نیست، این حالت ما و شما اقلاً 1 ساعت باید که منتظر باشیم. 1 ساعت اقلاًش باید 1 ساعت بعد نماز شام منتظر باشیم. این حالت ما نماز ما نخوانیم، دیگر هیچ شک شبهه در نماز ما و شما باقی نمیماند. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، من از شما خواهش دارم با سوالهای ما زودتر جواب گردانید. من نماز خوانده ایستادم، شخص دیگر مگنیتوفون در امر معروف مانده گوش میکند، آیا نماز من خلل نمیرساند؟ این به خودت وابسته است. اگر تو در حالت نماز باشی و وی در حالت گوش کردن امر معروف، اگر خوب میشود که اون برادر به این نمازخوان ما یگان تشویش و یگان خلل پیدا نکند. یکی مبادایی که وی گوش کردن که گرفت، اینجا وابستگی از خود نمازخوان دارد که به او توجه نمی کند، بلکه نمازش خواندن میگیرد. اگر در وقت نماز شام ساعت 7 باشد، در روز هوای ابر نماز را چی خیل میخوانی؟ ساعت 7 میخوانی یا اینکه بر وقت میخوانی؟ در آخر در حق ما دعا کنید، خدا شما را همتون نگه دارد. در روزهای ابرناک در مسئله می آید که نماز عصر و نماز خفتن باید که بر وقت خوانده شود. در روزهای ابرناک وقتی ابر فرا میگیرد، جهان تاریک میکند، این حالت ما نماز عصر و نماز خفتن را بر وقت میخوانیم. لیکن غیر اینها را، چی نماز بامداد باشد، چی نماز پیشین باشد، خب اینا را ما و شما، یا نماز شام باشد، اینا را بر وقت‌تر میخوانیم. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، من مادرم، پسرم آیله دار است. وقتی که پسر از مادر برنجد، مادر برای فایده خودش نصیحت کند، همراه مادر قهری میکند، نماز جمعه رفته او به این پسر درست می شود؟ جوابش را پر فهمونید. یعنی این مادری که فرزندش را نصیحت میکند، پند موعظه میکند، لیکن بازم این فرزند با پند نصیحت مادر هیچ اهمیت نمیدهد و باز با این مادر قهری میکند، اسلام چی میگوید؟ چی در سوره عنکبوت، چی در سوره اسراء و چی در سوره لقمان از پروردگار سپارش آمده است؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و وصینا الانسان بوالدیه حسنا، در سوره عنکبوت است. خداوند میگوید من امر میکنم، سپارش میدهم همه فرزندها را، چی دخترها و چی بچه ها را، که با پدر و مادرشان نیکو باشند، رفتار خوب کنند. در دیگر سوره لقمان خداوند و وصینا الانسان بوالدیه حملته امه وهنا على وهن و فصاله فی عامین ان اشکر لی ولوالدیک و الی المصیر.
خداوند میگوید سپارش میدهم بچه ها و دخترها را، هر کسی که صاحب پدر و مادر است سپارش میدهم که فراموش نکنند که حملته امه وهنا علی وهن شده علی شده. مفسران میگویند فراموش نکن که همین مادری که امروز تو همراه او قهری هستی، همین مادری که امروز تو را رنجانیدگی هستی، همین مادر تو را در شکمش برداشتگی هست. تو از شکم همین مادر به دنیا آمدی و فصاله فی عامین، ان همین مادر تو را 2 سال دیگر با شیر داد. خداوند در انشکر لی ولی والدی، شکرانه این ذات الله را کن. خدا میگوید از شکرانه پدر و مادر تکن و فراموش نکن ای فرزند که بازگشت تو به سوی پروردگار است. و قضا ربک الا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا اما یبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. خداوند چی میگوید؟ حکم میکند پروردگار تو این که بجز ذات من دیگر به هیچ چیز عبادت نکن، هیچ چیز را پرستش نکن، لیکن با پدر و مادرت رفتار خوب کن. ولا تقل لهما اف، خداوند حتی نزد پدر و مادرت اف نگو. کجا اونجایی که وقتی تو ملال میشوی، کجا اونجایی که وقتی تو قهری میکنی اف نکن. ولا تنهرهما، نهر نزن، بلند آوازی نکن، داد نگو به سوی او. و قل لهما قولا کریما، هر وقتای با او صحبت میکنی با زبان خوش، با زبان ملایم با او صحبت کن. واغفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. در دامش پروردگار میگوید تو پدر و مادرت احترام کن، وقتی وای نزد تو میآید خیز برای اونها تعظیم کن و در دعایت بگو که پروردگارا پدر و مادر مرا خوار نگردان، پدر و مادر مرا درمند نکن. پروردگار چی میگوید؟ کما ربیانی صغیرا، چگونه ای که در خردی تو این پدر و مادر این گونه دعا را در حق تو کرده بودند. از این خاطر وقتی اونها که این دعا را در حق ما کرده باشند، پس باید که ما چیکار کنیم؟ در حق اونها دعاگو باشیم، باید اونها را نرنجانیم. حضرت عبدالله ابن مسعود از حبیب خدا پرسیدند کدام عمل محبوبتر به سوی الله است؟ پیغمبر چی گفتن؟ الصلاة علی وقتها، نماز در وقتش خواندن. گفتن این بهترین عمل به سوی پروردگار است. ثم ایون یا رسول الله، بعد از آن چی ای پیغمبر؟ حبیب خدا چی گفتن؟ بر الوالدین، در حق پدر و مادر خدمت کن. گفت این محبوب ترین عمل از سوی پروردگار است. از این خاطر جوانای عزیز، برادرای مهربان، کسانی که امروز صاحب پدر و مادرین، مادامی که شما نمازخوانین، مادامی که شما مخلصین، مادامی که شما پیرو قرآنین، به همه شما قرآن مراجعت میکند که کاری کنین که پدر و مادر از شما راضی باشد، کاری کنین که اونها را نرنجانید، زیرا که تمام عبادت های شما حبطه می شود. حتی دیگر گویم همون مثل های تاجیکی، آب ما و شما رنگ نمی گیرد. بر آباءکم تبرکم ابناءکم. پیغمبر خدا گو اگر خواهید که فرزندهاتون شما را فردا احترام کنن، امروز احترام پدر و مادرتون کنید. اگر کردین فردا فرزنداتون احترامتون میکند. چگونه معامله که میکنی از فرزند هم خیلی معامله را انتظار باش. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. برادر استاد عبدالرحیم 10 سامان، استاد عبدالخالق 10 سامان. در حق استاها برادر اکی خیرالله و استاد سید احتم، عبدالمومین، فرهاد، نورانشاه، استاد نعمت، استاد کمال، بابا جان و دیگرها دعا کنید. خب اینجا استاها خیلی خدمت‌های زیاد کردن این هفته، باز دوام دارد کارشون. برادرمان حاجی حسن که آهک همون طرف همش تأمین کردن،
حاکم برادر عالم جان سیل یوستر برای همین اطراف مسجد و مسجد پهلوان خدا برکاتش داد. همین آشیانه دویم هم همین حاکم جان تعمیر کردن، برادر عالم جان با سیل یوستر دیگه هم دیروز آوردن. در حق بابای حاجی زین الدین که از این محله فرزندشون 20 سامانی دادن که دعا کنید.